به برج‌های خشک دارد برای بی‌نیاز شدن از آب در این خشکسالی‌های اخیر. این نوع برج خشک در ایران برای اولین باره که احداث میشه. به همین خاطر یک نمونه به عنوان پایلوت اینجا نصب شد و خوشبختانه با جواب مثبتی که داد و پارامترهای طراحی در عمل به اثبات رسید، این الگو به سایر نیروگاه‌های کشور که برج تر هم دارن تعمیم داده شد. حدود 85% مصرف آب هر واحد کم میشه با این برج. این وادیه که الان 250 مگاوات بار در حال تولیده و برج ترش هم به طور کامل خارجه. برج خشک 70 میلیارد تومانی حالا بار اتهامات نیروگاه را سبکتر کرده است. اگر برج خشک نبود، ما مجبور بودیم روزانه 12000 متر مکعب آب از سفره‌های آب زیرزمینی منطقه استخراج و مصرف تولید برق. با در مدار قرار گرفتن تصفیه خانه فاضلاب همدان، هزینه 2 دلاری تولید هر کیلووات ساعت برق مقرون به صرفه تر شده است. با توجه به ورود 250 متر مکعب در ساعت از پساب تصفیه خانه همدان، ما 5 حلقه‌چاه از مدار خارج کردیم. برای تولید هر مگاوات ساعت برق 2 متر مکعب چه آب چه پساب نیاز است. اینجاست که ارزش برج خشک بیشتر نمایان می شود. حدوداً 2.5 میلیون لیتر مازوت در 24 ساعت استفاده می‌کنیم و 500 هزار متر مکعب گاز طبیعی. تنها نیروگاه هیبریدی تر و خشک کشور سالانه 3 میلیون مگاوات ساعت برق تولید می‌کند که با اجرای موفق نخستین برج خشک هیبریدی کشور در نیروگاه شهید مفتح، این برج خنک کننده از مدار خارج شده. این موضوع مورد توجه سایر نیروگاه‌های کشور هم واقع شده.